یا سرفیس اریا یکی از ویژگی‌های مهم ماده است که نشون میده یک متریال چقدر سطح در دسترس داره برای انجام واکنش‌های شیمیایی. مثلا وقتی شما یه متریالی داری، مثلا یه نانو متریال اسفریکالی دارید، مثلا اگر اینجا بگیریم مثلا 5 نانومتر، سطح در دسترس این ماده شامل محیط اطراف اون ماده است، درسته؟ که حالا وقتی این به صورت یه توپ باشه میشه چی؟ مساحت اون کره. اگه این یک ماده اسفریکال باشه، نه؟ اگه این یه ذره اسفریکال باشه، یکی مثلا اگه یه توپی داشته باشیم میشه مساحت اطراف اون توپ، ولی چون متریال ها شامل یک سری حفراتی هستن روشون که به اینا میگیم یعنی حفره، شامل یک سری حفراتی هستن، اون حفرات هم باعث میشه چی بشه؟ سطح در دسترس اون ماده بیشتر بشه. مثلا یکی از این حفرات رو ما اگه بیاریم نشون بدیم اینجا به این صورت میشه، درسته؟ مثلا یه توپ اگه در نظر بگیریم، یه حفره اگه توش ایجاد بکنیم، اون حفره به این صورت میشه دیگه، نه؟ حالا سطح داخلی این حفره هم چی میشه؟ سطح در دسترس میشه دیگه، نه؟ مثلا توی واکنشایی که برای رفع آلودگی محیط زیستن، کنتامینانت میاد مثلا اینجا، من اسم اینو بذارم C، یعنی کنتامینانت میاد روی سطح این میشینه، مثلا برای فوتوکاتالیک دیگردیشن مثلا میاد روی سطح این میشینه و در یک نقطه از سطح این یه واکنش شیمیایی اتفاق میفته، منجر میشه به دکونتامینیشن یا منجر میشه به دکامپوزیشن این. حالا هرچی سطح در دسترس این بیشتر باشه، ریاکتیویتیش چیه؟ بیشتره. برای اندازه‌گیری این سطح در دسترس این ماده یه تئوری ابداع شده به اسم BET، برادر ام تالر، BET. توی این تئوری میگه که اگه ما یه متریالی داشته باشیم، مثلا یه متریالی داشته باشیم مثل این، یه متریالی داشته باشیم، خب این متریال فرض کنیم که این متریال رو می‌خوایم اندازه‌گیری بکنیم که سطح سرفیس اریای در دسترس این چقدره. خب خیلی سخته دیگه بخوایم اینو بیایم با روش‌های معمول، مثلا باید بیایم دونه دونه ذرات رو زیر میکروسکوپ نگاه بکنیم، اندازه‌گیری بکنیم، حفرات رو همه رو در بیاریم که تقریبا یه کار غیر ممکنیه، درسته؟ یه تئوری ابداع شده به اسم BET تئوری. توی این BET تئوری اگر این یه ماده‌ای باشه و این سکشنی که ما از این در آوردیم یه نقطه از روی ماده آوردیم اینجا بزرگش کردیم، دیدیم شامل یک سری پارتیکل هاست، درسته؟ فرض کردیم اینجا 10 نانومتره. در تئوری BET میگه اول میایم در استیج اول هرچی گاز هست از اطراف این ماده خارج میکنیم، از حفراتش، یه محیط کاملا خلا ایجاد میکنیم، هرچی گاز هست میکشیم بیرون تا در حفرات در محیط اطراف کاملا خلا ایجاد بشه. بعد میایم از خارج گاز نیتروژن به اون چیزی که دیگر شده گاز نیتروژن وارد میکنیم. گاز نیتروژن میاد به این صورت میشینه، اول شروع میکنه به نشستن روی سطح اینا، درسته؟ یه لایه روی سطح همه اینا تشکیل میده، نه؟ الاخر اینا اندو هم. درسته؟
بعد میره توی حفرات، سطح داخلی حفرات رو هم چیکار میکنه؟ پر میکنه. ها؟ تا اینکه یک لایه‌ای به صورت به عنوان یه پوشش روی تمام بخشای این متریال بشینه. از محاسبه میزان اندویی که مصرف شده برای پوشش دادن سطح اینها حساب میکنن که سطح در دسترس که N دو روش آتش بشه چقدر بوده. واحدش هم بر متر مربع هست. گرم متر مربع بر گرم، واحدش متر مربع بر گرم. یعنی اینکه 1 گرم از این ماده رو اگر باز بکنیم چه سطحی رو شامل میشه؟ حالا اگر ما فشار گاز رو زیاد بکنیم یا ادامه بدیم چه اتفاقی میفته؟ علاوه بر یه لایه رو تمام سطح داخلی این حفرات هم پر میشه، یعنی دقیقا اون توپه توش هم پر میشه. از این میتونیم چی رو اندازه گیری بکنیم؟ از میزان گازی که مورد نیاز بوده که اون حفرات هم پر بشه چی رو میتونیم اندازه گیری بکنیم؟ بهش میگن پر سایز و چی؟ و حجمه. اندازه این سایز، پر سایز اینجاست، اینجا، و پر والیوم، حجم این حفره ها. هم سایز دهانش رو میتونیم اندازه بگیریم، هم حجم حفره ها. پس با افزودن میزان گاز میتونیم یکی سطحش اندازه گیری بکنیم که بهش میگن سرفیس ایریا، یک سرفیس ایریا که در واقع میگن اسپسیفیک سرفیس ایریا، 2 پر سایز، 3 پر والیوم، و حالا اطلاعات دیگه مثلا پر شیپ و حالا این سری اطلاعات دیگه. خب این تئوری BET و نحوه محاسبه اسپسیفیک سرفیس ایریا و پروسیجر.